أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. شرف يقوم بنظم لباس نمازگزار پیق بکنی گنچی ما نوگت بین شرط دستناریک سم نجفیر سزس لباس نمازگزار پیق بکنی گنچی شرط ترک دو پشندست دیشی جانونا غیر سی شرط دو این پیق بکن پنامی سنگ بوساکتو اینا کوی گنچنام پوسری شیطانه میدو پوسده سر تخص این مد بگن چه گونه پیغ بانه که تو حرام این و هم باطل این لیکن بسین کن لا هم پیغ نک هم پیغ من ما سر گون مانیانت بسون لا کلن سر استعمال بات بکنن حرامین مثلا دستناریک سر تختور سک جیما پیالتانوک حرامین سر سروبتی تختوک حرامین سری چند جد پت بی گری تختوک دو حرام اینده چانا سر کلن بوسیمینا حرام این و گونه پیاق بانه که تو پیاق پا باطل تانا منسان سر این مد پرچت یا پتا مد پا گونه پیاق بسنا پیاق جوک نه پتا چنه پیاق پسایی تو رو گرسه شرط دو این نامیسان پیاق بکن بوساکت تو این نا کوی گونچلام پو چانکاری شیمیشیتا میدوپا چانکاری شیمیشیتا میدوپا پیاق بکن پو ساینا ریشمی گونچلام گون مد پو سول حرام وزس ناریک پیاق باید پو ریشمی گونچلام گونه پیاق پو باطلینده لیکن بسین کن لهم پیاق نک غیر پیاق نک دست ناریک گون ماسان اشکال چیمت دونا تصفنا مثلا گونچی استاد پوگاما نام پوگاما چیزو تو دست ناریک ریشمی دونین چمینده به هر صورت سطر عورت می حساب چیکت سطر عورت چه حساب چیکتیوت نه ریشی میگن سلام گونه پیغ باید تالا مثل رومال چیکته زد چیکتنیم کرد نه دوچان اشکال چیمید دیگه تله یعنی زمین بر محمد و آل محمد صلوات